الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. در انتهای جزء چهارم ذکر حلت و حرمت نکاح که باکیه می شود و باکیه نمی شود. بعد از اون خداوند متعال صیغه رو ذکر کرد که خلاف ترتیب نکاح است. در مقابل چند سکه‌ای یا چند پولی زن رو به استعمال در آوردن، این کاملا حرام و خلاف شرف انسانی است، چون نه در اون دو گواه است و نه سخنی از نکاح است و نه ایجاب و قبول است و نه اعلان نکاح است. بعد از اون هم خداوند متعال ذکر فضیلت مردان رو بر سر زنان به خاطر دو امر خیلی اساسی که یکی انفاق است بر سر زنان، الرجال قوامون علی النساء، و علت دوم فطری هست که خداوند متعال خصوصیات خاصی به مردان داده که به زنان عطا نشده. البته بعضی وقتا زنان می توانند فوقیت در بعضی از چیزها حاصل بکنند. مثلا زن تعلیم خیلی بلندی دارد، فهم خیلی بلندی شاید حاصل بکند و بعضی از زنان شاید قوت بیشترتر از مردان داشته باشد، اما این تفردات است. مثلا یک دهاتی و یک شهری، آدم شهری ثقافتش تربیتش چیزی دیگر است و آدم دهاتی چیزی دیگر. اما گاهی وقت یک دهاتی میاد درس میخوند و علم حاصل میکند، خیلی بالاتر از شهری میشود. دیگه این قضیه اینطوری نمیشود که تمام شهری ها در مقابل دهاتی ها پایین هستند، این نمیشود. همچنان قضیه زن و مرد است که خداوند متعال این موضوع رو اینجا به طور شاذ معلوم کرده که زنان در بعضی چیزها اما در اصلشون مردان فوقیت دارند. خداوند متعال اینجا موضوع طهارت رو ذکر کرده که وضو است، غسل است برای مردان، از چی چیزایی باید بکند که از همبستری و همچنان از احتلام و همچنان برای زنان که از حیض است و از نفاس است، از این چیزها اونها باید غسل بکنن و طهارت حاصل بکنن. و نعمت بزرگی رو خداوند متعال اینجا ذکر میکند که اون تیمم است. اگر انسان نتونست، مثلا آب نبوده، نعمت بزرگ که تیمم است خداوند متعال ارزانی فرموده که از اون باید ما کار بگیریم. چهارم اینجا خداوند متعال اطاعت الله و رسول را و اولی الامر را ذکر میکند. اطاعت الله و رسول و فقها، این خیلی مهم است. الله مصطفی و فقها، سخن الله قرآن است، سخن رسول الله حدیث و سخن فقها که فقه است. این رو باید ما بدانیم و بفهمیم، چون گاهی وقت انسان میتواند عربی صحبت بکند، قرآن رو میتواند بخواند، اما فهم قرآن و حدیث چیزی دیگر است و خواندن قرآن چیزی دیگر است. فهم قرآن و حدیث چیزی دیگر است. با فهم سلف هر کس نمیتواند اونطوری که صحابه میفهمیدن و اونطوری که فقها میفهمیدن. زندگی رسول الله رو باید صحابه ترجمه و تفسیر بکند و زندگی صحابه رو باید فقها تفسیر و ترجمه بکند. این جمله رو باید ذهن نشین بکنیم. پنجم هم چهار نوع انسان ها رو خداوند متعال اینجا معرفی میکند و اتباع آنها رو حکم میدهد که این در سوره فاتحه انعمت علیهم، بر اونهایی که انعام شده است. کیا هستند؟ من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین. سخن انبیا رو، قرب انبیا رو و اتباع انبیا رو، اولئک الذین هدی الله فبهداه مقتده. و صدیقین که صحابه کرام هستند و شهدا و صالحین، شهدا که حالا فوت هستند، ما نمیتونیم چطوری اتباع اونها رو بکنیم، نه به اون قدری که اونها برداشتن باید اونطوری زندگی ما هم بکنیم تا به شهادت نائل بشیم. و صالحین که فقها هستند و سلف صالحین هستند، باید اتباع و پیروی آنها را باید بکنیم. و همچنان خداوند متعال در اینجا سپاره پنجم، جزء پنجم، قتل ناحق رو ذکر کرده و قتل سهوا رو که دیت و فدیه اینها به چی نوع داده باید بشه و چی نوع باید دیت داده بشه وقتی کسی عمدن قتل بکند و کسی سهوا قتل بکند. و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها، که خیلی وعید سخت و شدیدی هست. و همچنان خداوند متعال اینجا ذکر نمازها رو عمومی کرده و ذکر دو نماز رو به طور خاص نموده که یکی نماز خوف است و یکی نماز وسطا. نماز خوف نمازی که در معرکه و در جهاد است، همه میخوان نماز بخوانن، ولی به نوبت چطوری بخوانن دو رکعتی رو تا تکمیل بشه نماز. و همچنان نماز وسطا که نماز عصر است
و این رعایت رو که در نماز جهاد خداوند متعال کرده خاص به خاطر در راه خدا بودن است و نماز وسطا که انسان مشغول هستند، نماز عصر است که پیکار خودشون هستند، دستاشون بند، سرهاشون بند، فکراشون بند. این نماز رو خداوند متعال که اهمیت خیلی بزرگی داده و نکردنش هم وعید خیلی شدید و بزرگی است. بعد از این هم خداوند متعال ذکر منافقین رو و عادات بد اینها رو که همیشه در طول زمان و در طول تاریخ اینا خیلی عادتهای بدی داشتن که وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله رو موفق میدیدن و ناصر میدونستن که نصرت اعلی از آن رسول الله اون طرف میرفتن، وقتی مشرکین رو میدیدن که وقتی حالاتشون خوب شد فورا این طرف می آمدن. حالا هم این حالات و این مشکلات رو ما داریم که اونا به نصف لقمه انسانها رو میفروشن، همیشه جاسوسی، همیشه خیانت، همیشه زمین فروشی، همیشه مثلا کشور فروشی، همیشه عزت فروشی، همیشه این در به سبب طمع اینا است که در وجود اینا هستن و اینها رو خداوند متعال معرفی کرده مذبذبین بین ذلک، لا اله هؤلاء و لا اله هؤلاء، نه این طرف هستن و نه این طرف هستن. و در اخیر هم خداوند متعال جمله خیلی زیبایی رو ذکر می کند که ما یفعل الله بعذابکم ان شکرتم و آمنتم، اگر شما شکرگزار باشید و ایمان و عقیده درستی رو اختیار بکنید. خداوند متعال به خاطر نجات ابدی، یعنی از عذاب ابدی خودش و از آخرت و از جهنم، دو تا چیز رو برای ما عطا کرده که اون شکر بر نعمتهای الله هست و عقیده درست و سالم رو یاد گرفتن است. خداوند متعال عقیده ما رو سالم و درست و شکر بر نعمتها رو برای ما نصیب بکند و اتباع انبیاء و صدیقین و شهدا و صالحین رو برای ما نصیب بفرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.